حالا برو هر کاری که دوست داری بکن. نمیتونستم به اون دختر اجازه بدم که دور از چشمت برای خودش ول بگرده. قبل از اینکه یه راه دیگر رو امتحانش بکنم راستشو به من بگو ببینم که حقیقت چیه. من همه کسشم. هر کاری هم لازم باشه خودم انجام میدم. چون کسی که کنار اون باشه دشمن منه. حالا دیگه این رو تو همه دنیا میبینن، تو اونو نه. خودتو کشتی. مظلومیتش و نفرینای مادرش نمیذارن آب خوش از گلوت پایین بره. تو ذلیل میشی. ذلیل. کسی که به خاطر غیرت آدم بکشه مجازات نمیشه. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.